به یاد دوستانم شهباز و آزادبخت که ما را در جوانی ترک کردند. خدایا خبرشان را پرنور و جایشان را جنت گردان. آمین یا رب العالمین. مرثیه و وفات شهباز، مؤلف شعر و راوی صفی الله سیف الله. رفتی و خنده لبهامون رفت، رفتی و شادی دنیامون رفت، رفتی و دهه ما شد خالی، رفتی امید به فردامون رفت. برادر یاد کردیم ما جوانان، همان لبخنده و قدی رسایت. برفتی خالی گشته گلستان، ولی در قلب‌های ماست جایت. نمیرد نام تو هرگز، تو را هر یک جوانان گلستان یاد می آورند و می گویند فایلا ز دستی ناسازد دنیا. یادت خیر شهباز، جایت جنت المأوا. ایا شهبازی ما از ما برفتی، گشادی بال سوی آسمان ها. ز مرگت سالها بگذشت ای دوست، تو رفتی و بماندن آرمان ها. مرثیه و وفات آزادبخت، شعری نورالله با صدای صفی الله سیف الله. ناله مادر به یاد آزادبخت جوان. بهار و نخل شمشادم کجایی، گل و گلبند و گلزارم کجایی. زدی تیغ علم جان اوچه و بیخی جان بنیادم کجایی. شنو فریاد و امدادم کجایی، ایا آزادی آزادم کجایی. بیا بینگر دلی بریانی اوچه، زیداغت دیده گریانی اوچه. جوانی غور مرگم درد دادی، سراسر بر تن و بر جان اوچه. ایا لبخنده نازم کجایی، ایا ای بال پروازم کجایی. گلی نورسته ام پدرود پدرود، زیداغت خسته ام پدرود پدرود. کنون آیا نگر احوال مادر، چونان بشکسته ام پدرود پدرود. ایا ای مرغ خوش بالم کجایی، ایا ای فیض و اقبالم کجایی.